أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. خوب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوب هستید همه شما عزیزان؟ بلی ما خوب هستیم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. ممنون. خانواده شما همه شما خوب هستند؟ بلی آنها خوبند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. ممنون. شما بفرمایید دارید چه کار میکنید؟ من داریم درس میخوانیم. بله شما بفرمایید مادران با بچه ها چه کار میکنند؟ مادرها به بچه ها مادرم به بچه ها نوازش میکند. بله مادرها بله مادرها نگاه کنید مادرها بچه ها چه کار میکنند، یعنی مادرها بچه ها نوازش میکنند. بچه ها نوازش میکنند. مادرها بچه های شان بچه های شان را چه کار میکنند؟ بله بفرمایید مادرها بچه های شان را چه کار میکنند؟ مادرها بچه های شان را نوازش میکنند. نه دیگه بچه ها را نه به بچه ها من نگفتم به بچه ها به بچه های شان چه کار میکنند. بچه های شان را چه کار میکنند؟ آپ کو دیکھنا ہے کون سا ایسا ورڈ ہے جس کے ساتھ را آئے گا، ورنہ نوازش میکنند بے بچه ها نوازش میکنند به بچه ها نوازش میکنند. بچه های شان را چه کار میکنند؟ بچه های شان را ببوسید. بفرمایید چه کار میکنند؟ ببوسند. بچه های شان را میبوسند. میبوسند. بلی بچه های شان را میبوسند. بچه های شان را میبوسند. بچه های شان را بغل میکنند. بلی بغل میکنند. مادرها بچه های شان را چکار میکنند؟ مادرها بچه های شان را میبوسند. مادرها بچه های شان را چکار میکنند؟ مادرها بچه های شان را نوازش میکنند. متوجه هستید همه شما؟ بلی خوب. آدم مهربان چکار میکند؟ آدم یا انسان مهربان انسان مهربان به دیگران احترام میگذارند. بلی آدم انسان های مهربان به دیگران احترام میگذارند. احترام میگذارند. انسان های مهربان به دیگران احترام میگذارند. انسان های مهربان به دیگران احترام میگذارند. متوجه هستید؟ بلی خب شما بفرمایید انسان پایه دارد یا پا دارد؟ انسان پا دارد. صندلی پایه دارد. صندلی چند تا پایه دارد؟ صندلی 4 تا پایه دارد. صندلی 4 تا پایه دارد. همه متوجه هستید یا نه؟ گل زهرا اومدن؟ آل زهرا، گل زهرا، زیا رزوی هستید، دیگر فاطمه شب و اطهر متوجه هستید؟ انسان پایه دارد یا پا؟ انسان پا دارد. انسان پا دارد. انسان چند تا پا دارد؟ انسان 2 تا پا دارد. صندلی و میز چند تا پایه دارد؟ صندلی و میز 4 تا پایه دارد. بله حیوان چند تا پا دارند؟ بعضی حیوانات 2 پا دارند، بعضی ها 4 پا دارند. بعضی ها بیشتر بعضی از حیوانات بیشتر از 4 پا دارند یا نه؟ بلی حیوانات 4 پا دارد. بله بعضی از حیوانات بیشتر از 4 پا هم دارند. بیشتر از 4 پا هم
دارا بعض جانور چار پیروں سے زیادہ ہیں ان کے نہیں نہیں چرا بعضیت حیوانات بیش طرف چہار پا دارن بھلے ہوگا ولی نہ حیوان حشرے حشرے آکٹوپس بلون حشرے اس بلی حشرے بلی حیوانات چہار تپادارن بعضیت دو تپادارن ولی حشرے بعضیت حشرے بیشتر از چہار پادارن ولی بعض بلی کیڑے وہ بعضیت حشرے اصلا پانا دارن بعضیت حشرے اصلا پانا دارن میدونی شما کدوم حشرے پانا دارن مار مار پانا دارن مار پانا دارن متوجہ هستید همه شما بلی شما بفرمایید شما ریش داری یا ریشه من نہ ریش دارم نہ ریشه ما نه ریش داریم نه ریشه بگید شما بگید ما نه ریش داریم نه ریشه ولی آقای نحال میگه بله من هم ریش دارم نه من ریش دارم آقای نحال و من ریشه ندارم بله منو آقای نحال ریش داریم ریشه نداریم شما بفرمایید ما نه ریش داریم نه ریشه بله بلی پانچ چه دارد پانچ چه دارد 5 دستے دارد پانچ دست دارد یا دسته دستے پانچ دسته دارد چه کسی دست ما دارد دستے داری انسان دست دارد بله انسان شما چند تا دست داری من 2 دست دارم بله بعضی وقتا ما یک بله در خانه وقتی همه به مادر شان میگویند ممی اینو بدید مادر اینو میخوام مادر یک کسی میگوید من اینو میخوام یک کسی میگوید مادرم این کار رو بکنید مادر چه میگوید اون وقت مادر چه میگوید من فقط 2 تا دست دارم من چند تا دست ندارم من میتونم فقط یک دفعه یک کار بلی بلی دیگه متوجه شدید چه گفتم بلیا چی گفتم ممی لوگ ایک وقت میں ایک ہی کام انجام دیتی ہیں جب گھر میں کوئی کہتا ہے ممی مجھے یہ کام بہت سارے کام کرتی یہ کر دی وہ کر دیجیے ممی جی کیا جی کہتی 2 ہی ہاتھ ہیں میرے صرف 2 ہاتھ ہیں من فقط 2 تا دست دارم در یک وقت فقط یک کار میتونم بکنم ایک وقت بس ایک ہی کام کر سکتی ہوں صبر کنید عجله نکنید عجله نکنید صبر کنید عجله بلی عجله یعنی جلدی نہ کرو بله عجله نکنید جلدی نہ کیجیے متوجه شدید خب شما بفرمایید بله انسان چند تا قلب دارد انسان ایک قلب دارد بله کسی هست که 2 تا قلب داشته باشد نه هیچ جانداری نیست که 2 تا قلب داشته باشد هیچ جانداری نیست یعنی هیچ جانداری یہ یا نقرہ ہے یا نقرہ هیچ جانداری نیست که 2 تا قلب داشته باشد بنویسید کس کے ہاں باتیں ہو رہی ہیں نشاط فاطمہ کے ہاں ہو رہی ہیں باتیں نشاط فاطمہ باقی زہرا ذیشان آقای باقر چکار میکنی هیچ جانداری نیست هیچ جانداری نیست یہ یا نکرہ ہے کوئی جاندار نہیں ہے کہ 2 تا قلب داشته باشد آقا ایک حیوان ہے کدوم حیوان نیمی آدمی کی رفت یادم نیست یک جاندار هست که 2 تا قلب دارد نمیدونم من نشنیدم تا حالا که کدوم جاندار 2 تا قلب دارد خب ولی مثلا شما میتونید بگید مثلا مرد ها هستند که خیلی دلدارن ولی اکتوپس آقا 2 تا قلب دارد اکتوپس 2 تا قلب دارد نمیدونم من شاید اینطوری باشد ولی من نشنیدم نخواندم
تعالی نوشتی هیچ جانداری نیست که دوتا قلب داشته باشد. خیلی خوب. انسان هیچ یعنی کوئی جاندار چیز ایسی نہیں ہے کہ جو دو دل ہوں جس کے. خوب شما بفرمائید انسان چندتا کلیه دارد؟ انسان دوتا کلیه دارد. بله انسان دوتا کلیه دارد. خوب کیا ہوا؟ انسان چندتا کلیه دارد؟ کلیے بلی دوتا کلیے دارد. انسان دوتا کلیه دارد. خوب متوجه شدید همه شما؟ بله الان متوجه شدم. فرمایید مغز مغز در خدای بدن قرار دارد؟ مغز در سر قرار دارد. خوب شما بفرمایید انگشت کجای بدن قرار دارد؟ انگشت در دست در پا قرار دارد. انگشت در دست و پا قرار دارد. بله معده کجای بدن قرار دارد؟ معده در شکم قرار دارد. معده در شکم قرار دارد. بله بفرمایید قلب انسان کجا قرار دارد؟ قلب کجای بدن قرار دارد؟ قلب انسان در سینه دست چپ قرار دارد. بله قلب در سینه دست چپ قرار دارد. دست چپ لیفت ہینڈ بله لیفت سائید. بله قلب بعضی از انسان ها طرف راست است. بله قلب بعضی از انسان ها طرف راست است. این هم خیلی قلیل است، خیلی کم است. بعض لوگوں کا دل رائٹ ہینڈ پہ ہوتا ہے، رائٹ سائڈ ہوتا ہے. بله خیلی باید قدرت است دیگه. خب متوجه شدید همه شما؟ بله دیگه چه بود؟ معلول بفرمایید معلول به وسیله چی؟ معلول با عصا راه می رود. معلول به وسیله عصا راه می رود یا به وسیله ویلچر؟ به وسیله ویلچر یا به وسیله عصا راه می رود. بله چه کسی بله کار به چه کسی میگویند؟ کار به چه کسی میگویند؟ کار ناشنوا میگویند. کار به چه کسی میگویند؟ بله بفرمایید کار به چه کسی میگویند؟ کار به کسی میگویند که گوشهایشان نمیشنود. کار کسے کہتے ہیں؟ کار اسے کہتے ہیں کہ گوشهایشان نمیشنود یا او نمیشنود. بله اس میں دیگر کار چیز کار کا دوسرا نام کیا ہے؟ ناشنوا. اس میں دیگر کار ناشنوا است. خوب بفرمایید نابینا چه کسی است؟ نابینا کسی است که چشمایشان نمیبیند. نمیبیند. چانه کجای بدن قرار دارد؟ چانه مو دارد. صورت چانه صورت انسان قرار دارد. بله خوب شما بفرمایید ماهیچه شما قوی است یا ضعیف؟ ماهیچه من قوی است. ماهیچه شما قوی است یا ضعیف؟ قوی است. قوی است. انسان بفرمایید انسان چند تا شست دارد؟ انسان چهار تا شست دارد. دو شست پا، دو شست دست. متوجه شدید همه شما؟ بله. امیدوارم که شما یاد گرفتید اعضای بدن شما یاد گرفتید. بفرمایید روده بزرگ کجا قرار دارد؟ در شکم. بله نگاه کنید. بله چه کسی کائنات فاطمه شما نخواندید روز متن بخوانید. بله متن بخوانید.
بے فرمائیں. بدن انسان کا بدن انسان قسمت ہائی گوناگونی. انسان کے بدن میں طرح طرح کے پارٹس مانند پوست، گوشت، خون، استخوان وغیرہ دارد. وغیرہ ہم بگید وغیرہ بگید واو یعنی وغیرہ. واو کے بلے بعد 3 نقطوں کا مطلب ہے وغیرہ. اس کو ضرور پڑھیں. یہ ایسے بلے تھوڑے لگایا ہے انہوں نے. اس کو پڑھیں ٹھیک ہے. وغیرہ دارد جیسے کہ اسکن، گوشت، خون، ہڈیاں وغیرہ ہیں. رنگ پوست انسان ہے گوناگون است. انسان کی اسکن کا کلر طرح طرح کا ہے. بعضی از انسان ہے زرد پوست ہستند. کچھ لوگ لال کھال کے ہیں. بعضی ایس سیاہ پوست، کچھ کالے اسکن، برقی سرخ پوست و بعضی دیگر سفید پوستند. کچھ سرخ خالی کھال کے، لال کھال کے، اور بعض بلے دوسرے کچھ لال کھال کے، اور بعض بعض دوسرے کھال کے سفید کھال کے سفید ہیں. کھال کے ہیں. ماں بے وسیلہ یہ پوست گرمی، سردی، زبری و نرمی را احساس می کنیم. ہم لوگ اسکن سے گرمی، سردی اور زبری مانے چی بلے زبری سختی نہ دیگه زبری. سختی زبر نہ خواندی شما. نرم بلے زبر. بلے سختی یا نرمی کا احساس کرتے ہیں. متوجہ شدید؟ چه بله. کسی نہ خواندے بود اور کس نے نہیں پڑھا تھا؟ اور کون ہے جو پڑھے گا؟ آدم پڑھیں. بلے بخوانی. در بدن انسان کے بدن میں بیش از دو شب کو سر آپ نے پریکٹس کی تھی؟ نہیں. کیوں نہیں کی تھی؟ آپ کل تھی اور یا نہیں تھی تو آپ کو اتنا تو پتا تھا کہ متن ہوا ہے. ویڈیو تو میں نے شیئر کی تھی نا. جی دیکھے تھے. بخوانی. در بدن انسان بیش از 200 عدد استخوان وجود دارد. بخوانی. معنی کنید. در بدن انسان بیش از 200 عدد استخوان وجود دارد. معنی کنید. انسان کے بدن میں 220 سے 20 یعنی 20 یعنی 20 یعنی زیادہ. 20 از 200 200 سے زیادہ. 200 سے زیادہ ہڈیاں موجود ہیں. استخوان ہاں بسیار محکم ہستند اور ہڈیاں بہت مضبوط ہیں. محکم ترین و بلند ترین استخوان بدن انسان بلند ترین استخوان بدن انسان اور معنی کنید. محکم ترین و بلند ترین. محکم ترین اور بلند مضبوط ترین اور مضبوط استخوان بدن انسان کے بدن کی سب سے مضبوط اور سب سے بڑی ہڈی بڑی ہڈی استخوان ران کی ہے. در بدن انسان کے بدن میں دو چشم برائے دیدن دو آنکھ دیکھنے کے لیے دو چشم برائے دیدن دو آنکھ دیکھنے کے لیے و دو گوش برائے شنیدن دو کان سننے کے لیے موجود ہے. بعضی از مردم اور بعض لوگ چشم های شان ضعیفت بعض لوگوں کی ان آنکھیں کی کمزور چشمہ ہیں. شان ان کی آنکھیں کمزور ہیں.
کمزور ہے، وہ خوب نمی بیند وہ اچھا نہیں دیکھتے. آنہا برائے بہتر دیدن وہ لوگ بہتر دیکھنے کے لیے عینک استفادے می کند چشمہ استعمال کرتے ہیں. چشمہ یوز کرتے ہیں. خوب دیگه چه کسی آقای نهال شما خواندی؟ پریکٹس کی تھی آپ نے نهال؟ بله؟ صدای شما خیلی ضعیف است، مشکلی اینترنتی داری. خوب سیدہ غبرانی شما میخوانی؟ سیدہ غبرانی ہم نمیشنوانی. چه کار کنم اتنی پریکٹس کرا، اتنا کہنے کے بعد بھی آپ لوگ نہیں کرتے. چه کسی غنچہ فاطمه شما خواندی؟ غنچہ فاطمه؟ جی السلام علیکم. بله آقا این کلاس فارسی است. وعلیکم السلام. بخوانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما از بینی علاوہ بر نفس ما از بینی. میں نے کتنی بار کہا جلد بازی نہ کیا کریں، آرام آرام سے، ایک دم سے مشین چالو کر دیتے ہیں تیسرے گیئر میں گاڑی. ما از بینی علاوہ بر نفس کشیدن. ما از بینی علاوہ بر نفس کشیدن. ہم از بینی ناک سے علاوہ بر نفس کشیدن سانس لینے کے علاوہ بوئے رہا گلہا عطرہا وغیرہ احساس می کنی. ہم ناک سے سانس لینے کے علاوہ کھانوں پھول اور عطر وغیرہ کی خوشبو کو احساس کرتے ہیں، فیل کرتے ہیں. بے وسیلہ زبان غنیم و طعام و مزے. بے وسیلہ زبان حرف مزنیم زبان کے ذریعے سے بولتے ہیں. وہ طعام و مزے خوردنی ہاں اور کھانے پینے کی چیزوں کے ذائقے کو، جیسے شیرین بودن اصل شور شہد کے میٹھا ہونے کو، شور بودن نمک نمک کے نمکا ہونے کو، سوند بودن فلفل مرچوں کے تیز ہونے کو، و ترش بودن بعضی از میوہ بعض فروٹس کے کھٹے ہونے کو حس می کنی محسوس کرتے ہیں. احساس میں اگر یہی طے تھا کہ مجھے ہی پڑھنا ہے تو پھر میں آپ سے کیوں کہوں، پھر اس سے اچھا ہے کہ میں نہ کہوں کسی سے پڑھنے کو. میں خالدہ زنجا درد بدن ماں در بدن ماں در بدن ماں اجداؤ میں نا پہلے در بدن انسان بان دو چشم برائے دیدن و دو گوشت. اگلے صفحہ ہے وہ اس متن کا، پورے متن کی آخر کی 3 لائنیں. آخر کی 3 لائنیں بولے. در بدن میں اعضائے دیگر ہم وجود دارت. ہمارے بدن کے دوسرے اعضاء بھی، ہمارے بدن میں دوسرے اعضاء بھی موجود ہے. در بدن ماں ہمارے بدن میں مانند قلب کے بے وسیلے آن خون بے ہمیں جان بدن می رسد. یعنی کہ دل، ہمارا جو دل ہے وہ ہماری رگوں میں لفظاً خون آپ اپنے دیکھیے ترجمہ اندازے سے نہ کریں، لفظ کا جو ترجمہ وسیلے وہ کیجئے. مانند قلب مانند جیسے قلب دل کے بے وسیلے کے بے وسیلہ آن کے قلب جس کے ذریعے سے خون ہمیں جائے خون بدن می ہمیں رسد. جائے بدن می رسد خون دوسرے جسم اعضاء کے میں تمام پہنچتا ہے. کہاں ہے دوسرے اعضاء، ہمیں جائے بدن کے تمام حصوں میں، ہمیں یعنی سب، ہمیں جا سب جگہوں پر، ہمیں جائے بدن کی سب جگہوں پر می رسد پہنچتا ہے. پا کے بے وسیلے آن رامی رویم میں پا کی وجہ سے ہم کہاں ہے وجہ بے پا کہ بے وسیلے وسیلے آن کے بے جس کے ذریعے سے رامی رویم پیر کے ذریعے سے ہم لوگ راستہ چلتے ہیں، بے رویم راستہ چلتے ہیں. و دست کے بے وسیلے آن می نویسم نویسیم
نویسیم ہاتھ کے جس کے ذریعے ہم لوگ لکھتے ہیں. غذامی کرین کھاتے و وسائل را برمیداریم اور دوسرے کام کرتے ہیں. وسائل چیزیں وسائل برداشت چیزیں کے معنی کیا ہے؟ برداشت کے معنی کیا ہے؟ کیا لکھوا ہے؟ کا اٹھانا مطلب ہے اٹھانا. وہ وسائل را برمیداریم اور سامان کو اٹھاتے ہیں. ہاتھ کے جس کے ذریعے سے ہم لکھتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں اور سامان کو چیزوں کو اٹھاتے ہیں. خوب دیگه چکار کنم دیگه بس دیگه. کتاب کار حلمی کنیم. درس 18 درس 18 بھلے دیگه درس 18 تمام کر دیم. درس 18 کتاب کار اعضائے بدن چه کسی نوشت بله آقا من نوشتم. بله چه کسانی از شما درس 18 کتاب کار نوشتن؟ من نوشتم بله آقا نوشتم. متن زیر میں ببین ان متن است. متن زیر یعنی نیچے کا متن خلاصہ ہے بدن انسان کا. آن را بنویس. مرتب کنید شماره 1 تحسین فاطمه مرتب کنید. آنان را نوازش کنید و کودکان را ببوسید. بله کودکان را نوازش کنید و آنان را ببوسید. بله معنی کنید. بچوں کو پیار کیجیے اور انہیں چومیے. خوب یعنی آنا بلے. کودکان را نوازش کنید بچوں کو دلاریے. وہ آنان را ببوسید اور ان کو چومیے. حضرت خاتون خواهر شماره 2 شما مرتب کنید. کمک میکنن همیشه خوب به دیگران انسانها. خوب مشکل انترنت زهرا زیشان شماره 2 شما مرتب کنید. سلام علیکم. وعلیکم السلام. رنگ انسان‌های پوست از گوناگون. بله شماره 2 کمک میکنن همیشه خوب به دیگران انسان‌های. دیگه خوب کائنات فاطمه شما مرتب کنید. کمک میکنن. بله انسان های خوب همیشه به دیگران کمک میکنن. بله انسان های خوب همیشه به دیگران کمک میکنند. خوب کائنات فاطمه شماره 3 شما مرتب کنید. بله رنگ پوست انسان ها گوناگون است. بله رنگ پوست انسان ها گوناگون است. خوب نشان فاطمه شما شماره 4 مرتب کنید. بینی با ما بویی احساس میکنیم را گلها. ماں با بینی گلہارا احساس بوئے گلہارا احساس میکنی. بله ما با بینی بینی بوی گلها احساس میکنیم. خوب نام تصویر های زیر را بنویسید. بفرمایید چه بنویسیم اینجا؟ می بوسد میبوسد. اینجا چه بنویسم؟ بغل می‌کند. بغل میکند. بله نوازش نوازش میکند. بله دیگه اینجا متواضع متکبر احترام می‌گذارد. احترام میگذارد. مہربان مهربان نامہربان ناشنوا ناشنوا کر نور نابینا بله معلول معلول. جمله بسازید. صحبت میکند متوجه هستید؟ بله صحبت میکنن نه صحبت میکنن یعنی نگاه کنید صحبت میکنن. صحبت میکنن یہ دقیقه کنند ہے نا. کنن بله کنن. بچه فاطمه شما جمله بسازید. صحبت میکنن
دیجیے. آپ میں سے کیا کہوں میں, نام لینا بیکار ہے اب کسی کا, ایسے ہی کہہ دوں. کون بنائے گا, پھر یہ ہوگا کہ ہم سے نہیں کہتے. معصومہ میم شما پہ فرمائی صحبت می کنان, صحبت می کنان چکاسیات کے جملہ میں سازات بلے بھی فرمائی صحبت می کنان. صحبت می کنان بلے بے فرمائی کسی هست که نوشته باشد؟ بلی بله آغاز بفرمایید. شاگردان بله بفرمایید. شاگردان ولی در باغ درس استان صحبت میکنند. چه نوشتی تحصیل فاطمه؟ صحبت میکنند نوشتی؟ کو نہیں لکھا, نہیں آغاز بس ٹائم نہیں تھا. نه ببین نگاه من مشغول هستم, من این تمرین نکردم. ننوشتم. بلی آقا ننوشتم. ننوشتی اشکالی ندارد, ولی بازم صحبت میکنند اتنا ورڈ ہارڈ نہیں ہے, ہاتھوں ہاتھ بنا دیجیے جملہ صحبت میکنند. آنا در ہنگام درس خواندن صحبت میکنند. بله آنها هنگام درس خواندن صحبت میکنند. بله دوستان ما هنگامی که جمع میشوند, هنگامی که دوستان ما جمع میشوند با هم صحبت میکنند. بله ما همه دوستان درباره اردو یا درباره تفریح با استاد من نه مانا دوستان من درباره تفریح با استاد صحبت میکنند. خیلی راحته. کار کنم برخی جمله بسازید. برخی بله بفرمایید. برخی انسان ها بله برخی از انسان ها سرخ پوست هستند. یا برخی از دوستان من سیاه برای پوست زیارت رفتند. سیاه پوست هستند. یا برخی از دوستانم برای زیارت رفتند. برخی از دوستانم برای زیارت رفتند. یا برخی از دوستانم بله مثلا بریانی دوست ندارند. خیلی راحت برخی. بعد از برخی چیست؟ به وسیله جمله پرسشی به وسیله بلی بله شما به وسیله سکینه پاچ کار بله شما به وسیله سکینه شما ما نوشتی. سیدہ ضیاء رضوی نوشتی شما سکینه شما جمله بسازید. شما جمله بسازید به وسیله بله بفرمایید. به وسیله جمله پرسشی یک جمله پرسشی بسازید. من به وسیله دست کارهای خانه انجام میدم. بله من به وسیله دست کارهای خانه انجام میدم. بفرمایید دیگه چه کسی نوشت؟ بله بفرمایید. تحصیل فاطمه شما به وسیله پاچ کار شما به وسیله مغز چه کار میکنند. بله شما به وسیله مغز چه کار میکنید. میکنی. بله شما به وسیله پا چه کار میکنی؟ شما بفرمایید. راه میرم. شما به وسیله خودکار چه کار میکنید. بله جواب هم بدید. ما به وسیله پا راه میرویم. احترام میگذاریم. بفرمایید. احترام میگذاریم. ما به انسانهای بزرگان احترام میگذاریم. ما با استاد احترام میگذاریم. ما به پدر و مادر بزرگمان احترام میگذاریم. یا ما به استاد احترام میگذاریم. نوشتی متوجه شدید؟ بله طعم و مزه. طعم و مزه. طعم و مزه. بله بفرمایید. طعم و مزه. طعم و مزه خوردنی ها گوناگون هستند. ما به وسیله زبان طعم و مزه خوردنی ها را احساس میکنیم. یا ما به وسیله زبان طعم بریانی را احساس
بلی متوجہ شدید بلی مادرم امروز بریانی میپزد من در بلی. هنگام غذا پختن طعم و بلی. مزه بریانی چشیدم میں نے کھانا بنتے ٹائم اس کا ذائقہ چکھا بنتے ٹائم ہی کھا لیا بنتے ٹائم ہی اس میں طعم و مزے چشیدن یا احساس کردن چشیدن یا چکھنا متوجہ شدید جی اعضا بفرمائے اعضا جملے میں در ساتھی بدن ما اعضائے گوناگون است. نامی اعضائے صورت چیست نامی اعضائے اعضائے صورت صورت بینی چشم ابرو وغیرہ بلی بلی بلے وغیرہ سبل انسان اعضائے بدن اس میں اعضائے بدن انسان چیز انسان کے جسم کے حصوں کا نام کیا ہے یا نام اعضاء کے در شکم قرار دارن چیز یا خدام اعضاء در شکم قرار دارن متوجہ شدید بلی محکم ترین استخوان چیز محکم ترین استخوان قدام چیز نہ خدام محکم استخوان ترین ہے استخوان بلی بدن محکم ترین استخوان بدن قدام محکم ترین استخوان بدن استخوان ران است بله یا بگید مثلا پدرم من مثلا کار اشتباهی انجام دادم من کار اشتباهی ایک یا نکرہ یا وحدت ہے من کار اشتباهی انجام دادم میں نے غلط کام کیا پدرم محکم بمنظر بھلے یعنی میں نے غلط کام کیا میرے پاپا نے بڑے زور سے مارا مجھے محکم یعنی زور سے مارنا اور ویسے محکم کے معنی یہاں کیا ہے قوی طاقتور بھلے شما پہ فرمائے عضلے چھ کسانی محکمات کن لوگوں کا ماس پیشیاں مضبوط ہوتی ہیں کسانی کے ورزش میکنن کسانی کے ورزشکار ہستن یا ورزش میکنن عضلے ہائشان محکمات متوجہ شدید حبیب شما جی در اردو متوجہ نشید جی در فارسی متوجہ بشید بلے برائے پاسخائے زیر نیچے کچھ جواب ہیں سوال آپ کو برائے پرسش ہے مناسب میں نویسید مناسب سوال لکھیے خوب شما خاندید بلے چه کسی بود کجا رسیده بودیم سیدہ کفرانی بله سیدہ کبرانی نیستن تو اشکال ندارد از اول بیایم تحسین فاطمه شما بفرمایید شماره یک بخوانید جواب پاسخ بخوانید معنی کنید بعد سوال بفرمایید بلی آقا در بدن انسان حدود 200 استخوان وجود دارد در بدن انسان چند استخوان وجود دارد بله در بدن انسان حدود 200 استخوان وجود دارد انسان کے بدن میں تقریباً 200 ہڈیاں موجود ہیں شما پہ فرمائید در بدن انسان حدود چند استخوان وجود دارد در بدن انسان چند استخوان وجود دارد در بدن انسان حدود 200 استخوان وجود دارد متوجہ شدید بله نگاه کنید خوب شماره 2 عذرا خاتون خواهر شما بخوانید چون بله بخوانید چون چشمای شان ضعیف است چون چشمای شان ضعیف است چرا انسان اینک دارد انسان کیوں
چرا بعض انسان از عینک استفاده می بله چرا کنند. بعضی از انسان از عینک استفاده میکنن چون چشمایشان ضعیف است. کیوں بعض لوگ آنکھیں چشمے کا یوز کرتے ہیں؟ کیونکہ ان کی آنکھیں ضعیف ہیں، کمزور ہیں. چون برائے ان کے چون یا برائے ان کے چشمایشان ضعیف است، کیونکہ ان کی آنکھیں ویک ہیں. تو سوال کیا بنے گا اس کا؟ کیوں بعض لوگ چرا انسان بعضی از انسان چرا بعضی بعضی از انسان از عینک استفاده میکنن چون چشمایشان بله چون چشمایشان ضعیف است. نگاه کنید. بله خب زهرا زیشان شما خواندی؟ کائنات فاطمه شما بفرمایید. شماره 3. بے وسیلے آن سردی زبری نہ فرا دیکھیے آپ عبارت ہی صحیح نہیں پڑھ رہے. بے وسیلے آن سردی نہیں ہے، وہ سردی نہیں ہے. یہ آن جو ہے وسیلے کا جز ہے. آپ نے تو ایسا کر دیا کہ ادھر کا ورڈ ادھر ملا دیا آپ نے، بالکل اس بیچارے کا آپریشن کر دیا. آن بے وسیلے آن سردی زبری وغیرہ، نہ یہ کہ آپ کریں بے وسیلے آن سردی، وہ سردی نہیں ہے. یہ بے وسیلہ آن اس کے ذریعے سے سردی زبری وغیرہ کا احساس مانا کنی. اس کے ذریعے سے سردی اور سختی وغیرہ کا احساس کرتے ہیں. بلے بے وسیلے یہ بے وسیلے شما بے وسیلہ دست بلے شما بے وسیلہ پوست شما بے وسیلہ پوست چکار می کنی بے وسیلہ آن سردی زبری وغیرہ احساس می کنی. نشاط فاطمہ شمارے 4 شما پہ فرمائی. بولے آگا بے وسیلے یہ آن راہ میں رویم اس کے ذریعے سے راستہ چلتے ہیں. شما بے وسیلے پا سے کار می کنید. بلے آپ پیروں کے ذریعے سے کیا کرتے ہیں؟ بلے ماں بے وسیلہ آن راہ می رویم. نگاہ کنید بعد از شما غنچہ فاطمہ بخانید بے پرسشہ زیر پاسخ دہید. نیچے کچھ سوال ہے ان کو جواب دیجئے. شما بے فرمائید بے کسی کے نمی بینا چے می گویان. بے کسی کے نمی بینا چے می گویان. بے کسی کے نمی بینا بینل بلے یعنی بے کسی کے نمی بینل کسی کے جو بھی نمی بیند نہیں دیکھتا بے پوچھے می گویان اسے کیا کہتے ہیں؟ اس کو نابینا میگویند. کسی کے نمی بینا نابینا میگویان کور میگویان. بے کسی کے نمی بینات وہ انسان کسی نہیں معلوم آپ کو. کسی کے جو کوئی نمی بینات نہیں دیکھتا چے میگویان کیا کہتے ہیں؟ کسی کے نمی بینات بے او نابینا میگویان کر کور میگویان. بلے خانوم معصوم سمانی شما پہ فرمائی شمارے 2. معصوم سمانی ہم جواب نہیں ملا. شب و اتھار شما پہ فرمائی بے کسی کے نمی شنوات چے می گویان. بے کسی کے نمی شنود سے نگویند جو نہیں سنتے ان کو کیا کہتے ہیں؟ بلے جو نہیں سنتا انہیں کیا کہتے ہیں؟ بے کسی کے نمی شنوات. کیا کہوں جب آپ لوگوں کو ورڈ میننگ تک یاد نہیں ہے. بے فرمائی بے کسی کے نمی شنوات چے می گویان. نا شنوا کر می گویان. بے کسی کے نمی شنوات کر می گویان. بے کسی کے نمی شنوات نا شنوا می گویان. نام آزائے صورت چیز آنہارا بے نویسید. نام آزائے صورت چیز چانے سے بے لاب چشم گوش بینی دماغ چانے روپ منہ زبان پیشانی مجھے پلک ریش دل گردن وغیرہ. کامل کنید بے بخشید. آغا نحال شما پہ فرمائی گوش برائے چیز گوش برائے چیز بلے گوش برائے شنیدن است. بلے ضیاء رضوی شما پہ فرمائی بینی برائے بینی برائے نفس کشیدن است. واہ دیکھ تو لیجئے بو پہلے. کردن است. بلے بینی برائے نفس کشیدن بو کردن رویدن بو کردن است. سانس لینے کے لیے اور
माने से بلی پا برائے را رفتہ نست بله پا برای راه رفتن است. شماره 4 سیدہ فرحین شما بفرمایید. دست برای نوشتن است برای نوشتن است، برای غذا خوردن است. بله تحسین فاطمه شماره 5 بفرمایید. مادران فرزندانشان را بغل می کند بغل میکنند. بله بلی نوازش می کند عذرا خاتون خواهر شما بفرمایید. 6 پدرم به آرایشگاه رفت و موهای سر و صورتش را کائنات فاطمه کوتا می کند کوتا کرد. رفت ہے یہاں دیکھیے ماضی ہے تو دیکھیے اتنا تو ہونا چاہیے کہ جب ماضی آیا ہے ایک فعل تو اگلا بھی ماضی ہوگا. پدرم به آرایشگاه رفت میرے پاپا سیلون گئے وہ موهای سر و صورت اشرا اور اپنے سارا چہرے کے بالوں کو کوتا کر چھوٹا کیا. بات توجہ میں تصویر کو دیکھتے ہوئے دھیان میں رکھتے ہوئے نام اعضائے بدن رب نویسید. اعضائے بدن کا نام لکھیے. شمارے 1 شانے شانے سینے ایک دقیقے. نشاط فاطمے شمارے 2 سینے سینے. غنچہ فاطمے شمارے سے بینی اجاس بینی. وہ یہ ہتھیلی پہ ہوتی ہے. او ہتھیلی کافے پا کافے داس پیداست کافے داس بله کافه داس. معصوم میم که نمیشنوند. محمد شفتر شما بفرمایید. شماره 4 بله دیگه چه کار کنم. بازو بازو بله نهال شما بفرمایید. شماره 5 بله صدای شما خیلی ضعیف است. بعد از نهال که کسی است. ضیا رضوی شما بفرمایید. شماره 5 بله آقا شماره 5 بله آقا شماره 5 بله خوب سکینه شما بفرمایید. شماره 5 بله سعید سعید شماره احسن. شماره 5 سعید. چی من یاد نہیں کہ فرحین فاطمه سیدہ فرحین شما بفرمایید. شماره 8 6 شکم بله شماره 6 شکم. خیلی خوب. تحسین فاطمه شماره 7 تحسین فاطمه شماره 7 بلی ناف شماره 8 عذرا خاتون خواهر اگر ناف کو ناف ہی بول بله موچ موچ بله شماره 8 موچ. شماره 9 کائنات فاطمه انگشت انگوش. نشاط فاطمه شماره 10 ران بله غنچہ فاطمه شماره 11 پائے مچ موچے پا مجھے پا موچے پا بله شماره 12 ضیا رضوی بله کفے پا مانند مثال جملہ ہے زیر ران جیسے انہوں نے مثال دی ہے ان نیچے کے جملوں کو مالے کے ذریعے سے تبدیل کرنا ہے. مالے بنانا ہے. من یہ خودکار آبی دارم. آپ کے آن خودکار آبی مالے مناس. آن خودکار آبی مالے مناس. بفرمائے سکینے شماره 1 شما تبدیل کنید. مالے تو یک دو چرخه زیبا داری. تو یہ نہیں سمجھ رہا. دیکھیے جب پریکٹس کی نہیں ہوگی تو کیسے سمجھ میں آئے گا. کیا کہوں میں بتائیے. اتنا کہنے کے بعد چرخہ زیبا مالے منت دو چرخه زیبا مالے شما مالے شماس. آن دو چرخه زیبا مال توس یا تو آس یا مال شما آس. آن دو چرخه زیبا مال شما مالے سے بدلنا ہے. شماس
اس میں تو کوئی ایسی بات تھی نہیں سکینہ جو آپ کو سمجھ میں نہیں آئی. اس مثال کو دیکھتی رہتی سب سمجھ میں آ جاتا خود بخود. بس غور تھوڑا سا 1 منٹ بھر کی غور کرنے کی ضرورت تھی. من یہ خودکار آبی دارم یعنی آن خودکار آبی مال من است. تو یک دو چرخه زیبا داری آن دو چرخه زیبا مال تو است. ما یک خانه بزرگ داریم تحصیل فاطمه. آن خانه بزرگ مال ماست. مال ماست. آن خانه بزرگ مال ماست. حضرت خاتون خواہ سعید کتاب دارد. آن کتاب مال سعید است. آن کتاب مال سعید است. دوستم عینک دارد. کائنات فاطمه آن عینک مال دوستم است. آن عینک مال دوستم است. مال کی پریکٹس ہے. پہلی کتاب کے پہلے دن سے میں نے یہ پریکٹس کرا رکھی تھی اور یہ نہیں کہ پہلے دن سے پریکٹس کرا کے بعد میں نہیں کرائی. ہفتہ 10 دن 20 دن سے بھی زیادہ مال چیز برائے چیز اس کے بعد بھی اگر آپ نہ کر سکے تو میں کیا کہہ سکتا ہوں اس سے زیادہ بتائیے. آن خودکار آبی مال من است. آن دو چرخیز کیونکہ یہاں پہ تو کی بات ہے. آن دو چرخیز زیبا مال تو است. آن خانه بزرگ مال ما است. آن کتاب مال سعید است. آن عینک مال دوستم است. جاهای خالی را خالی جگہوں کو باواجہائی مناسب دادے شدے مناسب کلمات جو دیے گئے ہیں کامل کنید انہی کے ذریعے سے ان میں سے فل کیجئے. انسان دستے دارت دستے دارت 5 دستے دارت انسان 10 دارت 5 دستے دارت. دستے دارت محمد 2 محمد 2 پادار چند پادارت 4 سندری پائیدار. 4 پائیے دارت. محمد 2 پادارت سندری 4 پائیے دارت. گاؤ شاخ دارت دارت درخت درخت شاخے دارت. آن بچے 2 دندان دارت. 2 دندان دارت. سہ دندانے دارت. سے دندان دارت. حرف سین سے دندانے دارت. چلیے این دیگر تمام شد. درس هیچم تمام شد. انشاءاللہ فردا شما که بیایید این درس 19 درس 19 درباره چیست؟ درباره پزشکی ڈاکٹری ساز و سامان بیماریاں وغیرہ اس سے ریلیٹڈ ہے. اس کو آپ لکھ کے لائیے گا انشاءاللہ. کل اس کے ورڈز لکھوائے جائیں 19ویں درس کے. متوجہ شدید؟ وصلی اللہ بھلے آقا. علیہ وآلہ الطاہرین.